الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون آرزوی خیر و سعادت و خوشی میکنم. امروز در مورد احکامی صحبت خواهیم کرد که متعلق به ماه مبارک رمضان هست. هر عبادتی ویژگی های خاصی رو داره و احکام خاصی رو هم دارد و آداب و سنت های خاصی رو هم به خود اختصاص داده است. امروز در مورد این مسئله بحث میکنیم، هر چی که مرتبط به احکام روزه ماه مبارک رمضان هست. مهمان گرامی برنامه جناب دکتر محمد عبدالرشید عباد هستند. سلام دارم خدمتتون. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. در مورد رمضان صحبت کردیم، هفته گذشته در مورد فضائل صحبت کردیم. امروز میخوام اول یک تعریفی رو از روزه بگیم. روزه چیه اصلا؟ بله. از لحاظ فقهی و از لحاظ لغوی و سپس میپردازیم به بقیه احکام دیگه. روزه یا همون کلمه صوم در لغت عربی در اصل یعنی امساک یا خود رو نگه داشتن یا اینکه دوری جستن، امتناع کردن. در لغت این معنا داره، به خودش اختصاص داده. البته در شریعت اسلام این که خیلی از احکام ها بر اساس معنای لغویش نام اون عبادت قرار داده، مثلا نماز، صلاه یعنی دعا، و اونجایی که بیشتر درش دعا است، دعا اذکار است، این نام رو به خودش برده. همچنین روزه صوم از جایی که دوری جستن هست و امتناع کردن هست از اعمالی که تضاد داره با روزه، به هر حال امتناع کردن از اعمال خاصی، از خوردن و آشامیدن و مجامعت کردن. این از نظر لغویش هست. در معنای همون شرعیش و اصطلاحیش هم همون امتناع کردن از اون چیزی که روزه رو باطل میکنه، یعنی خوردن و نوشیدن و مقاربت جنسی در زمان معینی، نه دائما، در زمان معینی. بله، همراه با نیت، همراه با اینکه این کار رو طبعا نه بر اساس اعتقادی داره انجام میده، یعنی بر اساس نیت روزه، نه نیت رژیم گرفتن. بله، احسن. همون درش هست، در هر دو امتناع وجود داره. بله. این امتناع میکنه از خوردن و آشامیدن، اونم امتناع میکنه از خوردن و آشامیدن، ولی نیت این عبادت، نیت اون رژیم گرفتنه. بله، این نیت داره که خداوند ازش قبول کنه، طبق دستورات الهی داره این کار انجام میده و بر این قصد که خداوند برش اجر برسونه. اونجا نیتش اینه که خالد سلامتیش به دست بیاره، رژیم بگیره. اونم خوبه، ولی در رمضان باید حتما عبادت به حساب نمیاد. بله. اونجا عبادت به حساب نمیاد، این عبادتی. آره، عبادت مخصوص به حساب نمیاد، ولی به شکل تعبد عمومی سلامتی هم عبادت. بله، اون معنی خاصه. بله، میخوام بگم که طلبی که ازش شده به جای نیاورده. آره. بله، اینجا داره. یعنی اگه کسی در ماه مبارک رمضان بگه من میخوام رژیم بگیرم، نیت اصلیم رژیم، حالا ثوابی هم گیرمون میاد. بله. آیا ثوابی گیرش میاد؟ نه خیر، این ثواب گیرش نمیاد. زیرا که نیت عبادت نداشته. بلکه نیت ایشون اینه که لاغر بشه. از معنای نیت میگیم که از حکمت‌های نیت یا از مفهوم بگیم نیت اینه که این عملکرد قلبی یک عادت رو به یک عبادت تبدیل میکنه. بله. یعنی اون چیزی که فرد براش عادت باشه که درش حالا احتساب اجر و ثواب نداره، اما با مجرد نیت، یعنی این که میخواد خداوند براش چیه؟ براش بنویسه، اجر براش بده و اون درجهشو بالاتر ببره. این تفاوت یک فعلی است که نیت داشته باشه و نیت نداشته باشه. بله، بسیار عالی. بریم روی حکم روزه ماه مبارک رمضان. آیا بر همه واجبه یا واجب هست اصلا؟ ببینید، اولا عموما تکالیف شرع برای افرادهای خاصی است که حالا میگیم برای چه کسانی واجب خواهد شد، اما حکم خود روزه اگر بخوایم بگیم حکمش طبعا چنانچه قبلا هم به هر حال ثابت شده، خداوند میفرماید که کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. یعنی این دیگه فرض شده، نوشته شده، دیگه حکمش ثابت هست، ثابت شده براتون و این فرضی است که از فرایض پنجگانه. چنانچه رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که بنی الاسلام علی خمس: شهادت ان لا اله الا الله و ان محمد رسول الله و اقام الصلاه و ایتاء الزکات و صوم رمضان و حج البیت من استطاع الیه سبیلا او کما قال صلی الله علیه و سلم. فروزه در اسلام رکنی از ارکان آن هست
و روزه گرفتن برای افرادهایی که شرایط خاصی حالا ذکر خواهد شد ان شاء الله برای چه کسانی هست بر اونها واجب عینی است که هر کس که این شروط را داشته باشه حتما میبایستی لازمش هست که روزه بگیره و واجب هست براش، بگیم فرض هست براش و استثنایی هم نداره، مگر حالا اون چیزی که خودش عذرهایی که شریعت خودش معین کرده و اجازه داده. بله بسیار جالب. اینکه روزه واجب هست بر هر انسان بالغ عاقلی که توان روزه گرفتن داشته باشد و عذر و مانعی نباشه. بله حکمش واجب است بر اون افراد. حالا اون افراد رو بخوایم شرایطش رو بدونیم چه کسانی هستن و اجازه اگر بفرمایید بر چه کسی واجب؟ بله ببینید خود کلمه اسلام وقتی میخواد حکم رو بیان میکنه و این آیه رو بیاره میگه ندا میده یا ایها الذین آمنو، یعنی این که کتب علیکم الصیام برای چه کسانی است؟ برای مسلمین اهل ایمان. پس شرط اول که فقها برداشت کردن اینی گفتن حکم اجابت میکنه یا فرضیت پیدا میکنه برای کسی که مسلمان باشه، پس یک مسلمان بودن شرط اول هست. دوم این که شخص عاقل باشه. رفع القلم عن ثلاث، رسول الله صلی الله علیه و میفرماید درسته؟ و عن المجنون حتی یفیق. بله آخرش میفرماید کسی که حالا عقلش از دست داده، داشتن عقل شرطه. در جمیع عبادات داشتن عقل چیه؟ شرطه. چنانچه تکلیفه. بله بله شرط تکلیفه. و همچنین عاقل بودند یعنی بالغ بودن که باز شرط معناش اینه که در ثواب و در گناه تا زمان که بالغ نشده چیزی براش مترتب نخواهد شد. یعنی اگر روزه نگرفت قبل از بلوغ مانی نداره، گناه نداره. بله. خدا اون رو آزاد گذاشته. خدا اون رو آزاد گذاشته، هنوز به حد تکلیف نرسیده. و الصبی حتی یبلغ. بنا الثلاثه رفع القلم عن ثلاثه والصبي حتى يبلغ. بله. او حتی یحتلم مثلا در روایت دیگه. بله این پس شرط دومش هست. شرط سوم هست که چیه؟ طرف بالغ باشه و عاقل باشه. و همچنین گفته هستن که مقیم باشه. اونجا میفهمن کان منکم مریضا او علی سفر. بله. مقیم باشه، در حال سفر نباشه. این شرط ایجاب هست البته، نه صحت، چون صحت اگر بگیره مانی نداره براش. و همچنین یعنی این شرایطی که میگیم کسی که مسافر برش واجب نیست روزه بگیره ولی اگه گرفت درست مانی نداره. احسنت درست. و همچنین خالی از موانع شرعی، یعنی اعذار شرعی، مثلا عادات ماهیانه، نفاس. ما یه عبارتی رو گفتیم شاید برداشت چیزی ازش بشه. کسی که مسافر هست روزه برش واجب نیست در اون وقت بگیره تا زمان سفرش. بعداً باید قضا کنه بدون شک. کسی تصور نکنه میگیم روزه برش واجب نیست دیگه بعداً قضا نداره. نه قبلا بعداً باید قضا بکنه. اگر در وقت سفر روزه نگیره گناه نکرده، معذور، عذرش پذیرفته شده است به نص آیات قرآن کریم و میتونه روزه نگیره. ولی بعد ماه مبارک رمضان زمانی که سفرش تموم شد حتما باید قضا داشته باشه. بله قضاش براش. یعنی این یک حالا که وارد این مسئله شدیم بگیم که یک رخصته. نه این که رفع حکم کرده از اساس، برای همیشه نشده از اساس رفع حکم نشده، اما یک اجازه هست برای اینکه حالا براش فشار نیاد و مشکل در مشقت قرار نگیره، اجازه داره که. اما اگر روزه بگیره جمهور فقها بر اینن که افضل تره براش روزه بگیره، زیرا که یک واجب در ادا میکنه دیگه. مخصوصا هم این که الان در این روزگار سفر مثل قدیم نیست. سفر این روزگار خیلی آسون و راحت و همه رفاهیت ها وجود داره، ولی به هر حال این رخصت وجود داره و میتونه به این رخصت عمل کنه. حتی اگرم احساس مشقت نکنه. هواپیماست دیگه، اما بازم اجازه داره. و همچنین عرض شد مسئله بعدی که مهیا بودن یا آماده بودن یا اینکه شرایط روزه گرفتن رو داشتن و از نظر معنوی، یعنی موانع شرعی برای وجود نداشته. برای حالا خانمایی که عادت ماهیانه یا نفاس میشن، طبعا اونها دیگه روزه براشون واجب نیست در اون زمان. گرفتنش حرامه در اون زمان. حرام هم هست براشون در اون زمان، زیرا که معنن اونها آمادگی اینو روزه گرفتن و عبادت اهل عبادت نیستن در اون زمان. عذر دارن و منا تکلیف ندارن. بله اما طبعا قضا براشون چنانچه فرمودید نسبت به مسافر اینجا هم همچنین میبایستی زمان دیگه قضا کنن اون رو
و قضا بشون من ایام اخر فمن کان و همچنین شخصی فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر. بسیار عالی. بله. پس اصل براشون باقی مونده. بله. و همچنین فرضیت روزه برشون هست ولی در اون زمان خاص بله رفع میشه، اما در زمان دیگری باید انجام بده. بله. اون چیزی که هست باز گفتن توانستن روزه گرفتن، این معناش میخوام خارج کنن بله. استطاعت. یعنی اون کسانی که استطاعت روزه گرفتن ندارن در اثر پیری مثلا و ها بیمارایی که مزمن هن و نمیتونن، اینها باز رفع به هر حال براشون شده، البته نه رفع کل بلکه مبدل میشه به حکم دیگری. فمن وعلى الذين يطيقونه فدیه طعام مسکین. خیلی جالبه در این آیات سه گروه رو نام برد، یکی مریضه، دیگری مسافر، سومی هم ناتوان، عدم مستطیع. بله. ناتوان. بله. که اون دوتای اول رو رفع شده، تکلیف ازشون موقت تا زمانی که سلامتشون به دست میارن. بله. عادت ماهانم جزو مریض حساب میشه. بله. ملحق به مریض هست که رفع تکلیف شده تا زمانی که به حالت عادیشون برمیگردن. مسافر برمیگرده خونه خودش یا مریضیه که شفا پیدا میکنه. بله. گروه سوم کسانی هستن که ناتوانن. ناتوان به سبب پیری یا به هر علت دیگری. بله. ناتوان باشن ازشون رفع میشه به شرطی که این ناتوانی دائمی باشه. بله. اگه کسی الان ناتوانه، میگن حالا دارو بهش میدیم تقویت میشه، بعدا میتونه روزه بگیره، پس باید بگیره. بله 100% اون باید بگیره. و اما کسی که ناتوان هست و نمیتونه بگیره، اون دیگه برای همیشه ازش رفع شده، جایگزینش فدیه هست. بله. البته حالا که در این بحث حالا ما به هر حال میگیم دامن زدیم، اجازه میخوام که بگیم سوالی که زیاد در همین باب سوال زیاد مطرح میشه، اون که افرادی هستن که حالا پدرانشون بزرگانشون به حدی رسیدن از کهولت که حالا نمیدونن اینا چیکار کنن، فدیه بدن ندن. این برمیگرده به این که حواس اینها تا چقدر حالا سر جاش باشه. اگر اینا حواسشون سر جاش هست، میدونن، متوجه میشن، ماه رمضان و غیر از رمضان و عادی هستن، چون اما اصلا جز شروط اولی که گفتیم شروط صحت وجوب روزه عقل بود. بله. پس اینجا براشون چنانچه فرمودید فدیه قرار میگیره، چون روزه نیست، نمیتونن روزه بگیرن. اما اگر فاقد این باشند دیگه روزه که ندارن، فدیه هم براشون نیست، چیزی نیست. برای این فقط خواستم چون اصلا اساسا تکلیف ندارن. دیگه برگشتن به اون حالتی که مثل بچه‌ای که یعنی به سن که عقل نداره. بله. خیلی مواقع است. بله، همین که اشاره فرمودید بسیار نکته ظریفی هست. و خیلی مواقع است پدر و مادر می‌بینیم مدت طولانی دچار آلزایمر شدن و یا حواس و هوش و حافظه‌شون رو از دست دادن، اصلا تکالیف رو نمیدونن. اگه بهشون بگی نماز بخون، نصفشو میخونه، نصف دیگر رو یادش میره. بله. و نمیتونه، فکر میکنه همش هم خونده. بله. در این صورت هیچ تکلیفی نداره، نه نماز داره، نه روزه داره، نه جای اینم داره که انسان نگران بشه اصلا. بله. در اینجا یه حدیث جالبی از رسول الله علیه السلام هست که اونجایی که فرمود اگه کسی همیشه نماز روزه شو داشته، وقتی اگه مریض شد یا مانعی پیش اومد که نتونست انجام بده، خداوند براش می‌نویسه. کتب له مثل ما کان یعمل صحیحا. بله. او طلیقا. بله. خیلی خیلی جالبه این. دیگه جای نگرانی نیست. اون کسی که هر مانعی اومده نمیذاره عبادت رو انجام بده. بله. نگران نباشه، خداوند در همون راهمین نوشته براش. بله. خیلی خیلی مهم. بله. شاید در این باب که الان حالا صحبت زدیم، شاید حالا نمیدونم بر سوال شما در قسمت اعذار هست یا نه، درباره حالا فاقد شروط حالا موقتا هم که باشه، یه توقفی میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به معنی روزه و همچنین حکم روزه رو بیان کردیم و شروط وجوب روزه رو هم صحبت کردیم. بله. داشتیم مطلبی رو اشاره می‌فرمودید. گفتیم که از اونجایی که داشتیم درباره بر چه کسانی واجب هست اینا، اگر چون صحبت از مریض شد و همچنین خانمی که عادت ماهیانه باشه، افرادی هستن که حالا بچه رو شیر میدن یا حامل هستند، نسبت به اینها بازم اینا همانند کسانی که مریض هستند در همون جایگاه قرار میگیرن. در کدوم قسم هست؟ آیا الذین یطیقون است که فدیه بدن،
یا بر اونایی هست که مریض و مسافر هست؟ نه، برای اونایی که مریض و مسافر هستن. بله اینها دیگه کسانی یعنی نیستن که برای عدة همیشه من ایام عدت آخر من ایام آخر خط شد. بله. فدیه‌ای هم ندارن، بلکه قضا دارن، میواسه قضا رو بگیرن زمانی که خیلی طولانی نمیشه به نظر جناب عالی این که خیلی آیا حالا شاید سوال کسی باشه، من از خودم نمیگم، سوال بیننده ها حتما مطرح میشه که با توجه به اینکه اسلام این همه تخفیف داده، مریض و مسافر رو یه جور تخفیف داده و ناتوان رو یه جور دیگه تخفیف داده، آیا این مشقتی که این زن براش متحمل میشه، مثلا ماه مبارک رمضان حامله هست نمیتونه روزه بگیره، بعد وضع حمل کرد شیر میده نمیتونه روزه بگیره به خاطر بچهش، شاید 2 سال طول میکشه 2 تا رمضان پشت سر هم میشه 60 روز. ماه بعدی هم که میاد امکان داره که 7 روزشو عادت ماهانه است، یا بیشتر یا کمتر میانگی بگیریم. دوباره این مجموعه زیاد شدن راه سخت شاید مسائل دیگر بعد حمل دیگه پیش بیاد، شاید حمل دیگه پیش بیاد، شاید بیماری دیگه پیش بیاد. اون وقت 60 روز نیست 2 ماه 3 ماه پشت سر هم روزی جمع شدن، آیا این دلیل نمیشه برای اینکه بگیم فدیه بده بهتره؟ البته رأی بعضی از فقها و از معاصرین بر اینه که معاصرین بر اینن که اگر طبعا وقتی که لا یکلف الله نفسا الا وسعها، بنا به اصول و قواعدی که وجود داره، این رو میطلبه که افرادهایی که حالا خودشون میدونن که در به هر حال از پسش بر نمیتونن این کار رو همچنان فرمودید، حالا فکر کنید بعد از این 2 سال باز حمل پیش اومد و باز همون میشه 4 سال دیگه. درسته؟ پیش اومده خیلی موارد سوال کردن بینندگان عزیز، بعضی بوده 5 سال 6 سال نتونستن روزه بگیرن به همین دلیل بوده. اینجاست که اونها این رو به هر حال منطبق دادن بر همین کسانی که علی الذین یطیقونه است و اینها رو براشون فدیه قرار دادن و عفو خوردن و گفتن که به هر حال میتونن روزه رو از اونجایی که فشار اومده براشون به هر حال زیاد به حساب میاد. ولی اگر 1 سال باشه برنامه‌ریزی بکنن، هفته 1 روز رو 2 روز رو بگیرن، اما اما فقها طبعا قدما بر این نیستن، حقیقتا همچون ایشون این رو گفتن که اینو میطلبه که اینا برنامه‌ریزی درست داشته باشن، همچنین که فرمود روزهای دوشنبه و پنجشنبه روزه پشت سر هم واجب نیست براشون، زیرا که ترتیب اونها و پشت سر هم بودنش براشون واجب نیست و همچنین لازم نیست که در هیچ کدوم از قضاها اینجوری هست، همه قضاها ترتیب نداره، اختیاری است. اینی که هست در رمضانه که باید همه روزها رو بگیری، بعد رمضان اونی که میخواد قضا بکنه لازم نیست که دوباره 30 روز رو پشت سر هم بگیره، میتونه هر هفته 1 روز رو بگیره تا آخر ماه اگه بگیره همه اینا رو هفته بگیره، یعنی 1 روز در هفته بگیره میشه 48 هفته، یعنی حدود 48 روز، یک ماه و نیم روزه گرفته دیگه. 1 ماه و نیم روزه گرفته، خیلی هم راحت. و اما یه مونده مسئله هست که بین شوافع و بین دیگران که آیا روزه‌ای که سال ازش گذشته باشه فدیه داره یا نه به عنوان جریمه. اما اون چیزی که میگیم که شاید به ترجیح نزدیک باشه و الان رأی خیلی از معاصرین ما هستن و حتی رأی مذهب امام احمد باز یک هست، این که این فدیه نمیتونه براش، زیرا که خودش عمدن این کارو نکرده که به تأخیر انداخته باشه بخوام اون رو جریمه کرد، این به هر حال این رو طلبیده، یعنی ناخودآگاه این براش پیش اومده و اینجاست که 1 سال شاید به تأخیر انداخته باشه، سال دیگری هم برای شیر به هر حال این مشکل براش پیش اومده باشه، حالا 2 سال از این گذشته. اینجاست که در مذهب شافعی و بعضی از موافقین میگیم حتی مذهب جمهور اینه که یک فدیه داره برای 1 سالش، سال گذشته سال دوم اگر باشه هم فدیه دوم داره. بله که یعنی روزی در مقابل هر روز 2 وعده فدیه باید به هر حال متحمل بشه. اما از معاصرین این رو برداشتن ازشون، گفتن که زیرا ایشون خودشون این فدیه هست یا کفاره؟ در اصل کفاره هست. بله این کفاره هست، زیرا که به عنوان جریمه به حساب میاد. جریمه دیر کرده. بله. اما ایشون خودشون تعمدن این کارو نکردن، به هر حال شده براش واقع شده. و اینجاست که بعضی وقتا فقهای قدیمی خیلی سخت گرفتن در بعضی از ابواب، هم در بحث ببینید در باب طهارت بعضی موقع خیلی مشکافی کردن، یعنی تصوراتی کردن که خیلی سخته، یا در مورد تیمم یا در مورد قضای روزه هم همچنین که کفاره رو گذاشتن همراه عاده، قضا کنه کفاره هم بگیره. بله. جنبه احتیاطش رو گرفتن، جنبه عبادتش رو در نظر گرفتن و اینکه فرد نتونه تساهل به خرج بده فقط. بله. آیا دلیلی برش هست این وقتی که ما طبق شرع
طبق قرآن و سنت ما احکام شرعی رو بدیم؟ آیا دلیلی بر کفاره وجود داره همراه با قضا؟ نه، همین امر باعث شده که خیلی از علما ازش به هر حال اون رو نادیده بگیرن. اون دلیل براش وجود نموده. اون فقط دلیل برای این هیچ که جا نیست که پیامبر فرموده باشه حالا قضا کنید اگه تأخیر کردید کفاره هم بده. نه خیر، فقط قیاس گرفتن بر همون که علی یطیقونه فدیه‌تون. آره فدیه. چون نگرفتن فدیه باید بده. میگم که چون یک سال نگرفته و تأخیر انداخته، یه فدیه اومده، به هر حال این رو ازش قیاس گرفتن که در عبادت طبعا قیاس گفتن. البته فقهای قدیمی هم این رو نگفتن. حالا بعضی از مذاهب خود عرض کردم، مثل مذهب شافعی هست فقط. بله. همه فقها این رو نگفتن طبعا. آیا این رأی راجح در مذهب؟ رأی در مذهب شافعی بله. بله. اما در جمهور نیست. در جمهور نیست. بله. بسیار عالی. به خاطر این پرسیدم که تخصص شما در مذهب شافعی بیشتر خلاصه عمیق‌تر و ریزبین‌تر هستید در مسائل، در همه مسائل فقهی، ولی خب شافعی اولاتر. خب میریم سراغ بقیه مسائل دیگری که مرتبط به روزه هست. بپردازیم بخشی از آداب و سنت‌های روزه. یا میخواد اول بخش واجبات رو بگیم، ارکان روزه رو بگیم؟ بله بفرمایید. ببین در روزه دو اصل وجود داره که طبعا شخص روزدار باید اون رو به عنوان رکن بهش نگاه کنه و اون رو به عنوان اصل بهش بنگره. اول اون چیزی است که دربارش صحبت شد همون نیت هست، تصمیم گرفتن، عزم و اراده کردن و اینکه طرف تصمیم داشته باشه بخواد این عبادت رو انجام بده به عنوان یک واجب دینی و شرعی که ازش خواسته شده و به این نیت طبعا داره این عبادت رو داره شروع میکنه. و این جنبه اولش هست که طبعا حالا زیر مجموعه زیادی داره، چه زمانی انجام بده، قلبا هست، قلبا نیست، زمان نیت کی هست و اگر فراموش کنه هست. حالا نمیدونم دیگه سوالاتی در این باره خودتون مطرح بفرمایید یا نه. دیگه به هر حال من عموما دارم خدمتتون عرض بکنم. پس اول نیت هست که رکن اساسی هست که پس انما بر اساس همین عمل انما الاعمال بالنیات و انما لکل امرئ ما نوی دیگه. اینجاست که پس این اصل هست و اگر عبادت بدون نیت باشه به عنوان عبادت محسوب نمیشه، چون که قبل از این به هر حال بیان فرمودید که عادت به حساب میاد نه عبادت. و اصل دوم که هست همون به حساب دوری جستن و امتناع نمودن از اون چیزی که از خوردن و نوشیدن و مقاربت که مبطلات روزه به حساب میاد و اون چیزی که به هر حال ملحق به اینها باشه. و این دو اصل است که بگیم دو تا از واجبات دو رکن مهمه در روزه گرفتن. در روزه گرفتن رکن مهمه. اینکه اگر دو روزه حالا در نیت سوالاتی داشته باشین به هر حال که به نظرتون بحث نیت بسیار مهمه. خیلی ها میگن که نیت رو باید به زبان گفت. آیا نیت به زبان هست یا به قلب کافیه و وقت نیت کی هست؟ بله ببینید دوستان، همه میدونیم که نیت یعنی عزم و اراده، یعنی قصد. این تصمیم داره که این کار انجام بده. حتی در محاورات روزمره اعمال عادی خود میگه نیتش این بود. بله. که قصدش این بود. بله. پس وقتی انسان قصد و اراده داشته باشه که این فعل رو انجام بده همین کافی هست و نیت به زبان حتی اگه به زبان نگه همین که تو قلبش قصد کرده که روزه بگیره فردا. بله تموم شد. حتی برای اینکه بیشتر حالا بگیم که روشن بشه مسئله برام، حتی در خود نماز فقها فرمودن، میگیم در مذهب شافعی، بخش شما مذهب شافعی رو اشاره فرمودید، در مذهب شافعی بگیم علما فرمودن که اگر کسی در نماز 20 فکر کنید در نماز ظهر میخواد نماز ظهر رو بخونه، در صف ایستاده بگی که من نیت کردم 3 رکعت نماز، ببین 3 رکعت نماز مثلا صبح میخونم، الله اکبر، نماز ظهر بگه الله اکبر، نماز بخونه 4 رکعت نماز بخونه بعد سلام بده. حالا اگر که کسی بهش بگه شما نیتت چی بود، میگه خب نماز ظهر خوندم، میگه خب با شما گفتید 3 رکعت نماز صبح که 2 رکعت بیشتری است، اول از ثانیاً 3 رکعت الان ظهره. علما فرمودن که بل اتفاق گفتن نمازش درسته، زیرا که نیت مهمه، چون نیت زبان مهمه. احسنت، بس اعتبار یعنی نداره. برعکسش هم درسته، یعنی اگر زبانش درست باشه ولی قلبش نیت دیگه ای باشه بازم عبادتش درست نیست. درسته، اون نماز درست نیست. بله. زبان مهم نیست، این که به زبان درست گفته، به قلب چه قصد کرده. به قلب قصد. پس نه در روزه هم همچنین اون نیت یعنی عزم و اراده. مثلا من برام پیش اومد یک وقتی بعد از عصر خوابیده شدم، با اذان مغرب بیدار شدم، رفتم مسجد، هوا خب دیگه تاریک شده بود و گفتم به نیت اینکه این نماز صبح.
به درست. نیت نماز صبح رفتم مسجد. بله. و خیلی هم تعجب کردم مسجد برخلاف، چون نماز صبح مردم کمترن، بله. مسجد پر بود. بله. تا آخر پر بود و منم دیگه هیچ، بازم خیلی تعجب بود برام چرا مردم اینقدر زود اومده، امروز چه خبره؟ نیت کردم نماز صبح. بله. من با نیت نماز صبح نیت 2 رکعت نماز صبح رو کردم، هم قلبا هم زبانا و بله. نماز خوندیم 2 رکعت خوندیم بلند شد. بله. اون وقت یادم اومد که این نماز مغرب. بله. درسته. بله. البته شما اونجا دیگه تحویل نیت میکنید. بله. بله در همون حالا دیگه نماز چون تو تحویل نماز نیت. بوده. بله تحویل نیت میشه، بله. نماز مغرب مبادل میشه. بله. بله. کاملا درست. پس اینجاست که نیت همون یعنی عزم و اراده. وقتی انسان بله. نیت، همین امر باعث شده که حالا بگیم که کسی که نیت داشته باشه روزه این ماه کامل بگیره مثلا، بله. که حالا برایش درست است یا اینکه هر شب باید تازه کنه، بازم مبدأش همینه. بله. اونا که گفتن درسته به خاطر اینکه گفتن نیت کلی داره که نماز ماه رمضان روزه بگیره، دیگه تموم شد. دیگه نیاز نیست که از اول نیت اصلا قصدش این بوده. قصدش این بوده. یعنی از اول الان مثال عرض می‌کنم، ما از همین الان قصدمون اینه که کل ماه رمضان روزه بگیریم، هیچ قصد دیگه ای نداریم. بله. ولی وقتی رمضان که میرسه امکان داره که کسی براش حالتی پیش بیا قصد کنه که فردا نمیگیرم. بله، که اجازه داشته باشه، اجازه داره، عذر به حساب بیاد براش مثلا. بله. قطع این درست است که این نیت رو عوض میکنه، چون بعضی از فقها گفتن که اگر نیت یک ماه رو کرد از اول باید 1 ماه بگیره، یا حالت خاصی پیش میاد کفاره و نمیدونه از این حرف. نه کفاره نیست، اما نیت، تجدید نیت لازم میشه. اگر کسی بگیم که ببین در مذهب این در مذهب امام مالک است فقط البته که نیت رو همون نیت اول رو کافی میدونن برای کل ماه. بله. زیرا که میگه که خود ماه، البته فلسفه‌شون هم درسته، میگه که خود ماه رمضان در اصل یک عبادت محسوب میشه. جدا نیست. این یک روزش یه عبادت جدای، اونم جدا. بله. ایشون از دیدگاه ایشون، از نظر ایشون اینه که پس یک نیت کافی هست. مانند خب یه نماز 4 رکعتی دیگه، مثل نماز 4 رکعتی ظهر، یه نماز بکنید هم 4 رکعته وجود داره. و پس ماه مبارک رمضان همین. اما اگر در وسط رمضان در هر جایی از این ایام یک عارضی پیش اومد که طرف حق داره شرعاً یا به هر حال روزه نگیره، اجازه داشته باشه، رخصت داشته باشه، یا اصلا حذف کنه روزه نگیره مثلا، خدای نخواسته این انقطاع به وجود اومده، حالا وقتی میخواد فرداش روزی بگیره برگرده، حتما نیاز به نیت داره دیگه، چون تصمیم گرفته نیت شهرش کامل باطل شده دیگه. حالا باید نیت تجدید کنه و این اصل مذهب و درسته. حالا بگذاریم که در مذاهب دیگه، خصوصا در مذهب شافعی و حتی احمد و امام ابو حنیفه رحمه الله، بر اینن که عبادات ماه رمضان روزانه منفصل است از آن دیگه. هر روز منفصلی هست، زیرا که شب به هر حال در میان هست، انسان تمام تو میتونی یه روزشو نگیری، یه روز بعدی رو میتونی بگیری. مثل نماز نیست که 4 رکعت یه رکعت متصل باشه نخونی، بقیه باید دوباره همه رو کامل کنی. اینجاست که پس این مجزاست و هر روز عبادت مستقلی است که نیاز به نیت مستقل داره و تجدید نیت داره و این هم وجهی تو وجیه هستی. وجیه است. اینجاست که نیت رو مستقلانه هر شب رو نیت میدونن و همون که تصمیم و اراده داشته باشن این خودش کفایت. بسیار متشکرم. توقفی میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بحث احکام روزه بودیم و بحث نیت یکی از مسائل مهمی است که در روزه ماه مبارک رمضان هست. بس این که میتونه هر شب هر کدوم از اینها رو انجام ده، یا از اول رمضان نیت کل رمضان رو بکنه یا اینکه هر شب نیت رو بکنه. چرا میگیم شب؟ اگه کسی شب نیت نکرد. بله. ببینید از اونجایی که خداوند در قرآن میفرماید که بعد از کلوا واشربوا حتی یتبین لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر ثم اتم الصيام الى الليل. بله. یعنی زمان روزه گرفتن رو داره تعیین میکنه برامون. اول روز تا آخر روز که اول شب باشه. در این فاصله که معین کرده طبعا انسان باید روزه باشه. و عبادت گفتیم که بدون نیت صحیح نیست، درست نیست. پس انسان میبایستی قبل از شروع عبادت این تصمیم خودش رو بگیره دیگه، میخواد بخونه یا نمیخواد بخونه، میخواد انجام بده یا نمیخواد انجام بده. درسته؟ یعنی عزم اراده کلی رو میبایستی بیان کنه و این جایگاهش کجاست؟ قبل از شروع روزه که میشه شب دیگه. درست. آخر شب میشه.
اما از اونجایی که آخر شب معمولا حالا اکثر مردم شاید خواب باشن، توجه نداشته باشن، دقت شاید وجود نداشته باشه برای طلوع فجر صادق، اینجاست که شریعت اجازه داده، گفته در شبش کسی نیت داشته باشه حالا مانی نداره که بخواد نیت رو همراه کنه با اول فعل. اصل اینه که عبادت ها نیتش میبایستی اول فعل باشه. مثلا نماز که ما میخونیم درسته؟ حتما حضور ذهن باید باشه در اول نماز که میخواد نماز چی؟ نماز واجب ظهر رو داره بخونه، با امام است یا انفرادی داره میخونه مثلا. درسته؟ خب چه زمان نیت این داره؟ زمانی که تو صف صادق اقامه شده دیگه، قبل از ورود به نماز، چون اونجا مشقت وجود نداره. اما در روزه رمضان چون مشقت وجود داره شریعت اجازه داده و رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماد که من لم یبیت الصیام من الليل فلا صیام له، او كما قال صلی الله علیه و سلم، او من لم یبیت الصیام من الليل فلا صیام له، او من لم یجمع، او کسی که نیت اینو رو نداشته باشه، جمع نکنه که نماز که نیت داشته باشه برای شب دیگر در روز. خب زیرا که اگر بخواد روز نیت کنه یعنی اینکه جزئی از روز گذشته بدون نیت، بعد روزه درست نمیشه دیگه. درست. یعنی شرط رو به وجود نیاورده. قصد ما همه این مقصود از این صحبتایی که جناب عالی فرمودید نیتی است که در قلب منعقد میشه. بله. نه زبان. کسی از تصور نکنه چون به زبان نگفته دیگه چیزه. یعنی اون کسی که شب مثلا قصد نداره روزه بگیره تا از آن گفته میشه، از آن گفته میشه، بعد از آن قصد میکنه روزه بگیره، اون وقت دیگه درست نیست. دیگه درست نیست، زیرا که چون از اون لحظه لحظاتی از روز رفته بدون نیت. احسنت. بله. مثل این کسی چیزی خورده باشه. بله، چیزی خورده باشه. بله، فرق نمیکنه چون نیت نداشته. این نیت نداشته. اینم در مورد فرض هست. نه فرض. بله. در مورد روزه سنت این حکم تطبیق پیدا نمیکنه. چیزی نخورده باشه میتونه هر وقتی از روز نیت کنه. بله، در نزد جمهور تا قبل از ظهر هست، اما نزد امام ابو حنیفه تا حتی بعد از ظهر هم میتونه. مادامی که چیزی نخورده. بله. هیچ عملی که تضاد داشته باشه به روزه انجام نداده باشه. بله بسیار. کاری رو که انجام میدیم جمله تقریبا تبدیل شده به یه آدابی. در خیلی از مناطق که اهل سنت هستن نماز اشاره که میخونن یا تراویح میخونن، اون کسی که پیش نماز نیت رو به مردم یادآوری میگه نیت کنید. بله. این من باب فذکر فان الذکر تنفع المؤمنین هست. هرچند که خیلی افراد برن اینی که بدعه به حساب میارن، اما حقیقتش این نیست. این جزء به حساب جزء ارکان و جزء سنت و مستحباتی به وجود نیاوردن. خب که بگیم این که نیت کنید بله یه تذکر داره میده که مردم اینجا به زبانشون نیت میکنن. بله. این مشکل اینه، فقط مشکل اینه که وجود داره کافیه. بله، قصد وجود داشته باشه کافیه. حتی اینم حالا بگیم که متاسفانه به عادت تبدیل شده دیگه. بله. فکر کنم که کسی نگه این رو، نه اصلا خطیب هر شب، خطیب نه اون پیش نماز هر شب این تذکر میده. اگر نده اگه یه روز نگه بهش میگن، نه مردم بهش میگن، میگن نگفتی نیت. بله. و فردی هم که نماز عشا شاید اون زمان نرسیده باشه، صبحش یادش میاد که نیت نکرده. در صورتی که عزم هم اراده هم داشته. بله. اثر بد هم داره متاسفانه. بله. که حالا این برای یه مدتی خوب بوده مردم رو یاد بدن، مثلا مردمی که آگاهی نداشتن بهشون بگید بله نیت کنید، باید نیت کنید. ولی ادامه دادن و تبدیل شدن به یک آداب تبدیل شده به آداب نماز و آداب روزه، و در حالی که جزء هیچ کدوم از اینها نیست. بله. این دیگه به این صورت باشه دیگه طبعا محکوم میشه و میگیم یک بدعته، چون در مسئله عبادی داخل شده دیگه. جزء آداب و رسوم یک نماز یا جزء مستحباتی. بهتر از این نبود که برای مردم در اول رمضان شرح توضیح بدن، در یه سخنرانی توضیح بدن که نیت اینجوریه و باید این کارو باید بکنید و تموم شده. به جای اینکه هر شب، حالا اینم نیست که بگیم مثلا مردمان عوض میشن، تو یه روستای کوچیکی که 10 خانوار 20 خانوار بیشتر نیستن، هر شب تکرار کردن اینو هر شب بهشون یادآوری کردن. صداوار که بعضی موقع ببین اون چیزی که جزء مستحبات عبادات نیست، انسان بعضی موقع بگه بعضی گناه تا اینکه افراد بدونن که این جزء حتی سنت رو هم باید این کار کرد. سنت هم بعضی وقتا باید ترک کنید تا مردم بدونن سنت. این سنته. و فرض نیست. بله کاملا درسته. بله. بسیار جالب. این نیت. میریم سراغ بقیه موارد دیگه. بحث مدتی رو تعیین فرمودید که خداوند فرموده حتی یتبین لکم من الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر ثم اتموا الصیام الی الليل. مدت زمان روزه. بله. این مدت است. مدت روزه. بله. اینجاست که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید درباره طبعا نهایت روزه که اذا اقبل الليل من ها هنا وأدبر النهار من ها هنا وغربت الشمس
فقط افطر الصائم او كما قال صلی الله علیه و سلم. یعنی اگر که این در نهایتش هست. طبعا در اولش که آیه فرمود دیگه که فجر صادق طلوع کنه، این زمان شروع این روزه هست و نهایتش زمان غروب خورشید است که اول بالا آمدن تاریکی است از طرف مشرق و اینکه خورشید کاملا غروب کنه. بله. بعضی شک میکنن در مورد این تقویم ها و این تایم هایی که برای طلوع و غروب تعیین میشه. بله. یعنی میگن شرع نگفته حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر، نفرموده که اینی که الان دارن انجام میدن روی حسابات ریاضیه. بله. و شک میکنن. امروز در این وضعیتی که وجود داره و در این امکاناتی که وجود داره، آیا مردم همچنان به سنتی قدیم برن برای تعیین شروع روز و پایان روز، یا طبق اونی که الان در تقویم ها نوشته شده و به صورت منظمی داره انجام میشه؟ ناگفتن مورد که تقویم ها بر اساس همچنان که فرموده بر اساس حساب ریاضی و حرکت ماه و خورشید و این هاست. حالا حرکت شمسی باشه، حرکت ماه، در این حرکت ماه دارن حساب میکنن و چیزی نیست که از خودشون در چیزی نیست که نخیر و این دقت و پیشرفت علم داره میرسونه و این خیلی نسبت خطاش خیلی کمه. شرعاً واجب تابع، شرعاً بر لازم هست که انسان تابع این تقاویم باشیم که هست. بله. هم در تعیین روزها که بله اول رمضان که آخر رمضان که و هم در تعیین وقت بله وقت. حتی نماز ببین ما بیشتر اوقات داره اعتماد میکنیم برای وقت نماز ظهر و عصر و اینها دیگه. بله حتی اگه خطایی هم باشه دیگه معذورن بله اجتهاد دیگه. بله. هرچند که خدمت از کم نسبت به حساب ریاضی به نسبت خطاش خیلی کمه. از دیدی که من و شما داریم نسبت به طلوع فجر و غروب و خیلی خطاش کمتره. بله. مثلا اصالی به ما وضع شده اون زمان مثلا حالا یکی میره نگاه میکنه میگه بله من ماه رو دیدم. بله. این حتی شناخت هم ندارن. آره شناخت که نداره، هیچی که نداره. امکان داره چشم روزم ضعیف باشه. میگن یک شعری رو که مولوی میاره میگه یک کسی رفت که البته ایشون داستان رو میگه که در زمان حضرت عمر میگه اتفاق افتاده. بهش میگه کسی میگه نگاه میکنه میگه من هلال ماه رو دیدم و میاد خبر میده و حضرت عمر هم صداش میزنه و میدونه که اشتباه میکنه. بله. میگه که گفتن ماه رو دید، گفته بله. حضرت عمر هم نگاه میکنه که از مژه‌هاش اومده جلو دیدش رو گرفته، اینطوری این مژه رو میبینه فکر میکنه این هلال رو گرفته. مژه رو برمی‌داره میگه حالا نگاه کن هست، میگه نه نیست. میگه خب دیگه تموم شد. مشکل از دیده. و مهم اینه که اسالیب عوض شده، امکانات عوض شده، دقیق‌تر و شرعی‌تر هم هست این موضوع. بله کاملا. بله. و لازم هست که انسان مطابقت کنه از همون اوقاتی که در تقویم ها مدون شده و در نظر گرفته شده. بله. و اون چیزی که رسمی اعلام میشه. بله. الان سیستم های زیادی وجود دارن، هیئت های خاصی وجود دارن برای رصد کردن هلال. بله. و باید تابع اون باشه. بله. و اینکه زمانی که این وقت شروع شد اگر اذان داد دیگه کسی حق خوردن و نوشیدن نداره. چون یقین هست دیگه. بله. مثل اول نیست که انسان بخواد اجتهاد کنه. بله. و گفتن به ابن عباس گفتن که من خوردم و اما نمیدونستم فجر طلوع کرده بود یا طلوع نکرده بود. گفت بود هنوز نمیدونید که شک داشت. گفت نه. گفت تبیین نشده دیگه، تمام شد، معنی نداره. شما حق دارید که بخورید. میتونید بخورید براتون اینکه تبیین بشه. یقین بکنید. بله تا اینکه بله. تبیین لكم الخيط الابيض. به نکته مهمی اشاره فرمودید، این که خیلی‌ها میگن که اذان شروع میشه تا آخر اذان میخورن. بله. از لحظه‌ای که میگه الله اکبر تا آخرش میخورن، بعضی می کم بعدتر هم میخورن. بله. و این میگن که شرع نیومده، اینا مال تقویم و حساب ریاضیاته. بله. شرع اومده میگه که ظاهر ببین بیرون هوا تاریک. بله. نه این همون اصل اشتباهمون در اینجاست. شرع نگفته که امکان پیشرفت علم وجود نداره و شما اعتماد کنید. این حد ادنای حکمی که صادر میشه برای مناطقی که به هر حال علم وجود نداشته باشه اینه. خب شما میتونید اجتهاد کنید وقتی زمانی که به هر حال خصوصا در یک شهر مشخص نمیشه که حالا برق و روشنایی و همه چیز هست، غیر ممکنه. این در زمانی که شما در یک بیابان زندگی میکنید، فکر کنید یک کسی دامدار باشه در یک بیابانی که اصلا حالا که دیگه در هر جا باشه، هر جا یک شهر وجود داره، در شرقش یک شهر وجود داره که برقش بالاست. به روش علمی راحت‌تر و دقیق‌تر میشه. بله کاملا دقیق. بله همون دیدن خیط الابیض من الخیط الاسود الان دقیق. بله
با این حساب دقیق. حساب، بله. و این بر اساس اون حسابات دارن به هر حتی چی حال هم هست؟ حتی دیدن تلسکوپ های تلسکوپ، بسیار بله. گوره بسیار بسیار بزرگی هست که اینا رو میتونن ببینن، تشخیص بدن. بله. بله. اگه کسی این کار رو کرد روزش باطله، از اول اذان بخوره تا آخر اذان؟ طبعا باطله. یعنی همین که گفت الله اکبر، بله، حق نداره بخوره مگر اینکه چیزی دستش باشه بذاره زمین نذاره. ببینید زمانی که بر اساس این تقویم دارن میگن و این اصالت با مجرد بالا آمدن دیگه حق نداره، چون طلوع خرج فجر دیگه یقین حاصل شده. اون برای کسی است که یقین نداره و در شک استاد. زمانی که انسان شک داره که آیا طلوع کرده یا طلوع نکرده، این داره میگه بنوش تموم شد، مانی نداره شب. اما وقتی که اینجا دیگه الان ما یقین داریم که طلوع کرده فجر با این ساعت مثلا 5:46 5:46 از آن داد. حالا دیگه شما شاید ساعت شما درست نباشه، اما به هر حال حالا دیگه عرف این شد که این چیه صداد و طلوع فجر طلوع کرده، حق نوشیدن نداره. بله. بسیار جالب. حالا فرض بر این همش اینا فرضیاته. فرض بر این بذاریم کسی حالا داره غذایی رو میخوره، لقمه‌ای تو دهنش هست، این رو چیکار کنه؟ از آن گفت ببلعه بیرون بده؟ ما نداره. این برمیگرده به یک خلافی که در دهن جزء داخل بدن به حساب میاد، جزء خارج بدن به حساب میاد. خب در مذهب شافعی که جزء خارج است طبعا نباید ببله، اما در مذهب دیگه باید ببله، مانع ایجاد نمیکنه. به هر حال تا زمانی که هست مانع نداره ان شاء الله، اما حق نداره که داره کاملش کنه. اصل موضوع اینه که به دین اسلام یسر و آسانی رو گرفته و ما آدم خیلی نمی گنجه با طبیعت شریعت که بگیم اون لقمه تو دهن تو بیرون بیار. که هم اسراف میشه، هم ضایع شدن از، هم اشمئزاز آور هست برای بعضیا. در نتیجه اون رو میبلعه و بعدا دیگه دست نگه میداره، ادامه نمیده. نمیخواد بگی تا اذان سنت به جا بیاره. میگفتن کسی خلاصه چند تا لقمه گذاشته بود تا اینو نخورم بذار برای خودش اذان بگه. بله کاملا درسته. کاملا این مثال وجود داشته که کاملا اشتباه است. اشتباه. بله. بسیار خوب. متشکرم از شما جناب دکتر محمد عباد عبدالرشید و از شما بینندگان عزیز بسیار بسیار متشکرم که تا این لحظه با ما بودید. تا هفته دیگر، برنامه دیگر، همه شما عزیزان رو خدا بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.